امروز 19 اکتبر ماه دوم فصل پاییز. دوستان عزیز، شکل غبار. می‌بینید عزیزان خورده بلاست. با سلام و وقت بخیر دوستان عزیز، خوش آمدید به یکی از ویدیوهای تفریحی دیگرمون. همونطور که می‌بینید دوستان عزیز، امروز 19 اکتبر ماه دوم فصل پاییز و هوا دیگه سرد شده دوستان عزیز. سرد شده کم کم دیگه باید آدم شال و فلان سر کنه. هرچنده که سال قبلی وله با اون اندازه سرد نشده بود، بخصوص امروز. و شما عزیزان می‌بینید تصاویر زیبای طبیعت و ما آمدیم دوستان عزیز، گفتیم بریم یک سردمون تپه بریم بالا. به سر تپه یک دفعه بریم بالا و چهار اطراف تپه را ببینیم دوستان عزیز. شما این تصاویر رو ببینید، تصاویر زیبای فصل پاییز رو می‌بینید که گل‌ها هست. قشنگی طبیعت، زیبایی طبیعت رو ببینید دوستان عزیز. امروز دیگه واقعا که هوا سرد است، دیگه باید که کلاه سر کرد. ویدیو رو تا آخر ببینید باشید دوستان عزیز. ما هم تو قدم زدن بریم و با هم ابری و هم صاف گفته میتونیم، اما هفته یک رقم دیگه به حساب. هرچند که آسمان صاف دوستان گل، دوستان عزیز، آسمان صاف است، اما یک رقم رویش غبار آلود است. غبار آلود است، میبینید شما روی آسمان غبار آلود است که هفته و روشن نیست و هم بادهای موسمی از دوستان عزیز و مو حسابم که شده هوا را سرد کرده. حالا بریم یک سر میریم موتور طرف تپه. یک بار تپه رو میبینیم که وضعیت چی هست. سر تپه بالا میشه و تصاویر زیبای طبیعت میبینیم. ویدیو را بالا تا آخر ببینید باشید دوستان عزیز. میریم تو سر تپه قدم جلو بالا طرف گلها میبینید که عزیز. حالا اینجا رو برید تصاویر زیبا
وقت قشنگ‌تره. حالا بریم سر تپه. یک بار سر تپه بریم. هرچند که دوستان عزیز من قبل هم اومده بودم اینجا، اما حالا چون پاییز است و امروز هم که 19 ماه اقرب است، میبینید دوستان عزیز پشت سرم اینجا تپه است. حالا میریم یک سر تپه. باش که یک راه آسان ترش رو پیدا کنیم و یک بغلک آسان تر رو پیدا کنیم که موج نخوریم نفتیم، یواش یواش بریم بالا. ببینید دوستان عزیز اینجا دیگه یک ذره باید که مواظب بود. بازم آمدیم بالا و اینجا آمدیم بالا و آمدیم بالا و میبینید دوستان عزیز که ما دیگه حالا قشنگ تصاویر ببینید دوستان عزیز، زیبایی های طبیعت. میبینید زیبایی های طبیعت و این تصاویر زیبا. خیلی امروز شمال هم هست. شمال هرچند که قدر زیاد نیست اما برش داره، خشک خنک از دوستان عزیز، یعنی هوا سرد شده که باید جاکت و کافشن و کود و اینا رو باید پوشید دیگه. ویدیو رو تا آخر بیننده باشید عزیزان. می‌بینید که زندگی زیبایی های طبیعت
قشنگی های طبیعت. واقعا که طبیعت خداوند آسمان کلا صاف است، اما یک رقم روش غبار است، غبار خیلی نازک و یک تکه ابر هم هست، ابرای شکل غبار. بریم ولی کمی بیشتر. اینجا رو میبینید دوستان عزیز، شکل دیوالک رقم چقدر زیبا. میبینید که اگر بتونیم کم کم پیش بریم. میبینید عزیزان، تا این چنار باغ را که میبینید روبرو دوستان عزیز، یک تعداد برگایش ریخته و یک تعدادشون کلا خشک شده. میبینید زیبایی های طبیعت. هوا هم دیگه سرد شد، یک وقت اینجا میان یک تعداد دمی بالایی ها میشینن، تخمک خورده، قصه کرده. ببینید عزیزان در پاییز و این طبیعت زیبا و این تپه. حالا بریم یواش یواش پایین. باش که از کدام منطقه بریم پایین که یک وقتی باید مواظب بود. کم کم داریم یک جایش یک ذره پای با کمی لخچید، خب دیگه خدا گرفت، پای لخچید خدا گرفتیم. اگر نی که شاید که با زمین میاد، اما خدا استوار گرفتیم دوستان عزیز. ببینید که یواش یواش دور تپه را زدیم. هر چنده که دوستان عزیز در قبل هم از این تپه یک دور زدیم، اما حالا به حساب طبیعت پاییز. ببینید دوستان عزیز، باش که اینجا هم یک تپه هست، موازه باش نفت میریم دوستان عزیز. همونطور قدم زده بغل از این گلاب
او میخورن. اینجا هم جای گلاس دوستان عزیز، خورده گلاس ببینید. نمی‌پذیرم. خورده گلاس و طبیعت اینجا که ایگل ها رو می‌بینید، ایگل ها رو می‌بینید و این زیبایی ده. واقعا که از این تصاویر زیبا و از این طبیعت زیبا خوش آدم میاد. اینجا هم می‌بینید کبوترها آمدن که آب بخورن. ببینید دوستان عزیز، این زیباییشو می‌بینید. تصاویر زیبا رو ببینید. باز درخت ها دیگه کلا برگاش ریخته. البته اونجا یک رودخانه است. مگر آسمان دیگه فکر میکنم که صاف میشه، چون که کم کم نسبت به صبح غبارایش که رویش بود، غبار آلوده که بود کم شده، شفافیتش نسبتا بیشتر شده. دوستان عزیز، چنانچه از این تصاویر فصل پاییز و از این ویدیو خوشتان آمد، سابسکرایب یادتان نره. با یک برنامه و یک ویدیو دیگر همه شما عزیزان به عزت من میسپارم. وقتتان بخیر. خدا نگهدار.